اشاره کوتاهی بکنم به این قانونی که سنای آمریکا و بعد کنگره پرزیدنت اوباما وتو کرده بود، اونا دوباره تصویب کردن. خیلی هم لجبازی بود، یعنی مثلا با 59 تا رأی مثبت یکی منفی، یا تو کنگره هم تو کنگره 70 و چند تا رأی منفی داد. خب نتیجه این قانون چیست؟ این قانون فقط اجازه نمیده که شهروند آمریکایی بره عربستان رو سو کنه یا ایران رو سو کنه، چنین اجازه رو نمیده. و اتفاقا من نگران ایرانم، برای اینکه مدارک دست داشتن ایران در اعمالی علیه شهروندان آمریکایی خیلی بیشتر از اون چه به عربستان میگن با 9/11، خیلی بیشتر، 11 سپتامبر. برای اینکه در مورد عربستان میگن یه کارمندی بوده اونجا، امام مسجد بوده، این با یکی از اینا تماس داشت. یعنی چی؟ ثابت باید بکنن که دولت عربستان و دستگاه‌های دولتی از تروریست‌ها حمایت کرد، اونم که غیر قابل اثباته. پس بنابراین این ماجرا میتونه 50 سال طول بکشه، نتیجه هم نه. اما نتیجه بدش اینه که از این به بعد شهروندان دولت‌های دیگر نیز میتونن علیه آمریکا اقامه دعوا کنن که آقا این اومد اینجا بمباران کرد، 7 تا اعضای خانواده منو بیگناه به قتل رسوند. و اوباما از این میترسید، اشتون کارتر وزیر دفاع از این میترسید، وزیر خارجهش از این میترسید که از حالا به بعد دم امریکا افتاد تو تله. حالا میتواند هنوز رئیس جمهوری به نوعی مانع این کار بشه، یعنی از نظر سیاسی جلوشو بگیره. حالا دادگاه ها چی میگن اون دیگه بحث جداگانه است. و بعد در شرایطی بوده که سنا یا کنگره بعدی آمدن و در یک قانون تجدید نظر کردن، یا وزنشو گرفتن یا تعدیلاتی کردن که قانون شکل دیگری پیدا کرده. باید منتظر بمانیم و ببینیم چه خواهد شد.